خب سلام به گلای توی خونه. انشالله که حالتون خوب باشه بچه ها. من محمد صالح هم دانشجوی مهندسی کامپیوتر پلی‌تکنیک تورین و اینکه این افتخار رو دارم که در خدمت شما باشم. داریم بچه ها یه سری حل نمونه سوال تیل داریم مهیا میکنیم برای شماها به عنوان منابع، چون منابع خیلی محدود بود برای آزمون ورودی دانشگاهمون و اینکه امیدوارم که از این منابع استفاده کنید و نهایت استفاده و لذت رو ببرید، چون که واقعا وقتی یه آزمون ندونی چجوری سخت میشه دربارش فکر کرد و حتی تو شرکت کرد. معمولا بچه 2 بار 3 بار شرکت کنن تو این مدل آزمون تا مثلا آخرش قبول میشه. ولی خب امیدوارم که با این چیزایی که ما داریم مهیا میکنیم سریعتر شما به اون چیزی که دلتون میخواد برسید. خب بچه‌ها میخوایم بدون وقفه بریم سراغ ویدیو، سراغ حل سوالا. میخوایم یه سری سوالا با هم دیگه حل کنیم. اولا ریاضی میخوایم حل کنیم. من نکات دیگر رو تو ویدیوهای دیگه توضیح میدم براتون یا توی کانال. فقط نکته‌ای که هست اینجا یه کاراکتری رو باید همین از همین اول مشخص کنیم به عنوان بچه پررو. بچه پررو کیه؟ بچه پررو که ایشون باشن همیشه یه دستش بالاست. خب داره، حالا اگه انگشتش هم بخوایم بکشیم 3 4 تا، یه دونم که 65 همچه انگشتاشو نمیکشیم بهتر، همینجور دستش بالا باشه. شما سوال میپرسین یه دونه انگشتون بالاست دیگه، انگشت سباب. بعد عرضم به حضورتون که آره این بچه پررو نماینده شماست اینجا، یعنی گیر میده. بچه پیگیر بودن در کنار تلاش یکی از مهمترین عوامل موفقیت. یعنی شما پیگیر باشی کارت جلو میره، سر هر چیزی، سر مهاجرت. تو مهاجرت که خیلی کمک ما بگیم. ایشون پیگیره که ما سوال چرا اینجوری حل کردیم، چرا اونجوری حل کردیم، چرا مثلا این حرکت زدیم، اصلا چرا باید مثلا سوالاتی رو این مدلی حل کنیم، بهشون اینجوری نگاه کنیم و اینا. این نماینده شماست اینجا. و اینکه گفتم که ایشون هم بشناسید تا بریم جلو. خب بچه سوال اول گفته که دیگه من سوالو فارسی براتون میخونم دیگه، شما خودتون خدای زبانی رو دیگه میتونید چیز کنید. من یعنی مفهوم سوال رو فقط میگم، البته کلمه اگه بود براتون چیز میکنم، هایلایت میکنم. میگه که برای این آبیوسی، مقدارهای آبیوسی وجود دارد، دنبال یه مثلثی هستیم که تشکیل بشه بچه‌ها. خب ما شرط وجود مثلث رو میگفتیم که ضلع‌هاش توی این شرط ست کنم. مثلا سی رو بگیریم اینجا آ منهای بی قدر مطلقش آ علاوه بی، همچین حرکتی توش بشه. ولی خب ما میخوایم فارسی حل کنیم، میخوایم یه ذره راحت حل کنیم این سوالا رو. خب و اینا این چیزا رو مطمئنم همتون بلدید. ما هم تریک یاد بگیریم دیگه. خب ببین ما میایم چیکار میکنیم؟ میایم بزرگترین ضلع رو در نظر میگیریم اینجا، بزرگترین ضلع. اون دو تای دیگه رو جمع میکنیم ببینیم چه شرایطی داره. اگه بزرگتر از اون شدن قبول. دقت کن که مساوی هم نداره اینجا، مساوی هم نداره. خب اگر مساوی نداشته باشه بچه دو تا ضلع کوچیک رو بگیر برام. دو تا ضلع کوچیک میشه 2 و 6. 2 و 6 میشه 8. این جواب ما نیست. 1 و 2 میشه 3. 3 مساوی 3. اینم جواب ما نیست. 2 و 4 میشه 6. 6 اصلا کوچیکتر از 7. این اصلا جواب ما نیست. آقا 3 و 4، 4 و 4 برابر دیگه. خب هر کدوم بگیری قبوله. 3 و 4 میشه 7 دیگه، نه 7 بزرگتر از 4 نیستش. جواب ما همینه. جواب ما همینه. گزینه دی. گزینه آخر هم نگاه بندازیم. میگه که 1 با 1 میشه 2. 2 کوچیکتر از 4. پس اینم تو پاچمونه. اینم نمیشه. خب ببینیم بچه پرو یه نگاه به این بندازه. بچه پرو که میگه مثلا کلمه خاصی هم که تو این همین تراینگل که بچه همتون میدونید میشه مثلث. دیجنریت هم که یعنی میخواد بسازه دیگه این مثلث رو. ساید میشه ضلع، لنث هم که میشه اندازه و ولیو هم مقدار و همین دیگه، کلمه خاصی هم نداره. این از سوال اول. بچه دقت کنید که این سوالای آزمون اصلی پارسالا می‌بینید که به چه راحت داره حل میشه. خب آقا سوال دو چی میگه؟ میگه این ایکویژن ما، این معادله ما به این صورته.
in the subset of the real line in which it is defined. دنبال جواباشه بچه ها، نه دنبال جواباشه. حالا اومده پیچونده گفته کدوم یک از این سابست های ما در ریل لاین میشه توی این تعریف شده. دنبال جواباشه دیگه، میگه جوابای این معادله رو به من بگو. همتون میدونید که لگاریتم، معادلات لگاریتمی چجوری حل میشه. نوع نگاه به لگاریتمی این شکلیه که عدد نباید وجود داشته باشه. ما باید یه حرکتی بزنیم که این اتفاق بیفته. مثلا مربع. بعد این دوتا رو خط میزنیم. چرا؟ چون سعودی و این داستانا، حالا هم مساوی هم نامساویشون. بعد چی میشه این حرکت؟ این دوتا رو با هم برابر. پس این کار باید بکنیم. الان کی مزاحمه اینجا؟ این یکی مزاحمه. نه بعد بریم سراغش، بعد بریم تو کارش ببینیم که این یه خاکی تو سرش بریزیم. این دوستمون میاد، میایم اینجوری بهش نگاه میکنیم، میگیم تو بیا بشو لوگ 4 نه لوگ 4. اگه بشه لوگ 4 همتون میدونید که لوگ 4 این لوگ 4 به علاوه لوگ 4 x منهای 2، چون اینجا جمع داریم قوانین لوگ دیگه، نه چون اینجا جمع داریم میتونیم ببریمشون توی یه لوگ و بگیم مثلا 4 ضرب در x منهای 2 که میشه 4x منهای 8. خب 4x منهای 8. خب این از این. پس اون سمتمون شد 4x منهای 8. این 4x منهای 8 لوگ 4ش مساوی یه لوگ 4 2x به علاوه 8. این هم هست. خب ببین چه اتفاقی میفته. زارت این دوتا میرن دنبال کارشون. 2x به علاوه 8 میشه 4x منهای 8. شما این 8 رو ببر اونور، این 2x رو ببر این طرف، میشه 2x مساوی 16. x مساوی 2x مساوی 16 بچه ها. میدونی چی شد دیگه؟ میدونی چی شد؟ اینو ما اشتباه ضرب کردیم. این 8 نیست. 4 اینم 4. خب 4 و 8 حالا با هم دیگه میشن 12. 12 که بشه x میشه 6. راحت، به همین راحتی. یه دونه هم هست دیگه. فقط بعدش باید چک کنید که بچه‌ها، چون جلوی لوگاریتم نباید منفی بشه دیگه، بعدش چک کنید که این داستانش جلوی لوگو منفی نکنه که 6 رو هر جا بذاریم الان اوکی دیگه. مثلا اگه جوابت میشد 1 رو اگه میذاشتی اینجا میشد -1، جلوی لوگ نباید منفی میشد. پس جوابمون 6 only has solution x مساوی 6. بچه پرو اینجا صداش در میاد. خب یه سوال قشنگ و جذابی میخواد از من بپرسه. میخواد بپرسه که آقا میشه ما بگیم که چرا گزینه‌های دیگه غلطن؟ بله عزیزم میشه. چون بچه توی تیر ما نکته‌ای که من بهش برمیخوردم این بود که بعضی سوالا که غلط میزدم دقیقاً بحثش همین بود. فکر میکردم یه گزینه درسته میزدم میرفتم، بعد میومدم با خودم که مرور میکردم سوالا میدیدم اگر میرفتم چک میکردم که چرا گزینه‌های دیگه غلطه، میفهمیدم که اون چیزی که انتخاب کردم اشتباهه. خب یعنی به اشتباه پیمون. حالا نکته اینجاست که شما اگر وقت اضافه آوردید یا چک کنید، نه یا چک کنید ببینید این چرا غلط بود گزینه‌های دیگه. اینجا که خیلی واضحه دیگه. اینجا گفته سولوشن نداره، ما یه سولوشن پیدا کردیم، پس هیچ. بعد میگه admit infinite solutions، یعنی نامتناهی جوابهاش نه بازه نشد، جوابی عدد شد. اینم مثل has two solutions، اما دوتا هم نداره دیگه. سولوشن یعنی جواب دیگه، یعنی دوتا جواب هم نداریم. ما یه دونه جواب داشتیم، تازه 6 بود نه 4 و 3. این هم هست. only has the null solution. null solution هم که یعنی فقط مجموعه توهی، یعنی اصلا مجموعه جواب ما نمیشه که ما اینجا بخوایم null solution بذاریم براش. خب null solution میشه مجموعه توهی که مجموعه توهی تو این داستان قرار نمیگیره. توهی یا اگر عددی بخوایم بگیم همون صفری باشه. این هم که نیست. پس ما یه دونه جواب پیدا کردیم. ولی این نکته‌ای که بچه پرو اشاره کرد، دوستمون اشاره کرد، حتما حواستون باشه، چون که اشتباه ها اونجا پیش میاد دقیقاً بچه. وگرنه ریاضی تیل برای ما خیلی ساده است. توی دبیرستان همش خوندیم. آقا سوال 3 میگه consider two straight lines.
استریت لاینز یعنی چی؟ استریت لاینز یعنی خط صاف دیگه، نه بچه‌ها هر حرف خط شیبه. نه من همینجور سوال نخوندم، من دارم همینجوری نگاه می‌ذارم یک مساوی فلانی سه. اینو ببین بچه‌های نهم حل کنن دیگه، نه نهم یا سوم سوم راهنمایی. موافقین؟ سوم راهنمایی حل کنن دیگه. میگه که ببین چی میگه. میگه دو تا خط صاف دارم، خب یکیشون این معادلش یکیشون اون معادلش. آقا بچه پرو میگم این بی و آ چیه؟ من ترسیدم. نترس عزیزم، نترس، چی نیست. آروم یواش برو سوال با آرامش سوالو بخونی حل میشه. If the two lines meet at the point شما بهتر از من ما این چیزو بلدین، این اصطلاحا رو بلدین. meet at the point یعنی همدیگه رو ملاقات کردن، نه یعنی خوردن به هم دیگه ها، یعنی برخورد داشتن، نقطه تقاطع این داستان. این کلمه خوشگلمون اگه برید سرچ کنید که من تلفظش رو خوب نمیتونم انجام بدم، مثل شما زبانم خوب نیست، این میشه نقطه تقاطع. خب داره میگه نقطه تقاطع ما ایکسش مساوی منفی 2. خب حالا necessarily بچه این necessarily کلی حرف توشه. necessarily داره میگه یعنی قطعاً کدوم جوابمون درسته، یعنی احتمال زیاد جوابای دیگه هم میتونن درست باشن منتها بنابر شرایطی که اون شرایط حالا الزاما برقرار نیست. خب الزاما برقرار نیست. پس ما باید بریم ببینیم که الان این شروطی که ما خودمون داریم برای چه کدوم یکی از این گزینه‌ها لازم و کافیه. خب لازمه، کافی نه، فقط لازمه. بعد این حرکت رو باید بریم جلو، یعنی ببینیم که اون چیزی که حتما درسته انتخاب کنیم. خب بچه‌ها ببین اصلا بدون اینکه به گزینه، چون گزینه‌ها چیز خاصی نیستن دیگه، از گزینه‌ها چیز خاصی نمیتونیم بفهمیم. آ بزرگتر، بی بزرگتر، نه این مساوی فلان، اینا چیز خاصی به ما نمیدن. ما چیزی که میتونه کمکمون کنه خودمونیم دیگه، نه میگیم این نقطه برخورد یعنی چی؟ نقطه برخورد یعنی یه نقطه است، یعنی یه ایکس و یه ایگرگ داره. قبولی ایکس و ایگرگ داره، ایکس یک ایگرگ. ایکس یکمون که منفی 2 ها، ایگرگ رو میتونیم از اون دوتا پیدا کنیم دیگه. بعد بچه شما میدونید نقطه تقاطع هر خطی، هر دوتا خطی اگر ایکس رو بهش بدیم همون ایگرگ رو میده، یعنی تو دوتا معادله. پس ما بیا به هر دوتاش منفی 2 بدیم. اینجا توی دوم تو اولیه بدیم میشه ایگرگ مساوی منفی 2 ایکس به علاوه 1 2 منفی 2 آی به علاوه 1. این ور میشه ایگرگ مساوی منفی 2 ب به علاوه 7. خب اون بالایی 1 پایینی 7 علاقاتی میشه این 1. خب بچه دو طرف یک تساوی با هم برابرن، نه دو طرف یک تساوی با هم برابرن، پس طرف های دیگه شون هم با هم برابرن. میای میگه که منفی 2 به علاوه 1 مساوی منفی 2 به علاوه 7. خب چه اتفاقی میفته؟ شما این به نظرم بیا یه کاری کن، بیا این 7 رو بیار این سمت بشه منفی 2a منهای 6 مساوی منفی 2 به ضرب در یه منفی کن تقسیم بر یه 2 کن. تقسیم بر یه 2 کنی میشه a به علاوه 3 مساوی ب. نه یعنی موافق بیا موافق. بچه پرو میگه موافق. آقا این a به علاوه 3 شد b. بچه این معادله داره با ما حرف میزنه، خب ولی حرفش رو بذارید کنار، بیارید تو گزینه. من میگم گزینه بی درست. بچه پرو میگه چرا آقا ما که نفهمیدیم چجوری حل کردی، که بیا بگو ببینیم داستان چیه. میگم که ببین گزینه ها چی میگن آ بزرگتر از بیه. خب آ بزرگتر از بی رو بیایم توی این معادله نگاه کنیم بچه. الان داره میگه که آ اگر به علاوه 3 بشه میشه بی تازه. خب ببین یه بار دیگه آ اگه به علاوه سی بشه میشه بی. پس آ بزرگتر از کوچکتر از بی دیگه، نه آ بیشتر از بی، یعنی بی هست آ به علاوه یه چیزی، پس بی بزرگتر از آ میشه. گزینه بی مون درست. آ گزینه‌های دیگه چرا غلطه؟ این که غلطه به خاطر اینکه برعکس اون یکیه. ما اصلا مقدار نتونستیم پیدا کنیم برای اینا، چون معادلمون یه معادله است دو تا مجهول، نمیتونیم همچین حرکتی براش بزنیم. آ مساوی بی نبود، یه به علاوه 3 این وسط داشت یه کارایی میکرد برامون نذاشت. این دوتا هم که دوباره مقدار مثل اون داستان بالا مثل گزینه سی. پس همون بیه دیگه جوابمون، نه اینم هست. بریم سوال بعدی. بچه برو سوال نداری؟ نه سوال ندارم. خب میریم سوال بعدی. سوال 4 بچه‌ها میگه یعنی هر چی داریم میریم جلوتر سوال یکی از یکی آسان‌تر میشه. میگه که همین الان یه سوال سخت میاد دیگه، ببین شانس ما اینه. لفظ میگه
همین سخته. میگه که let A and B. بچه بعد یه چیزی بگم، این سوال از یادم افتاد. بعضی از سوال ریاضی چیز اصلا هوشه. خب ریاضی که میگیم ما اومد یاد دایره، مثلث، نمیدونم مثلثات، سینوس، کوسینوس، لیمیت، نمیدونم این چیزا بیفته. یعنی این سوال هوشه. الان نگاه کن چجوری حل میشه. میگه که let A and B be two natural numbers خب whose sum is 50. خب بچه ریاضی ما ترنسلیت انگلیسی به ریاضی باید بلد باشیم دیگه. این چی داره میگه من اگه A رو با B جمع کنم باید بشه 500. خب 500. بعد 500 حالا ببین دیگه چی میگه how much does their product increase if each of them is increased by 5. یعنی ما یه A و B دویی داریم درسته، یعنی یه A و B جدید ساختیم. این دوتا رو اول حواستون باشه، این دوتا دارن حرفای خوبی میزنن بهمون. پروداکت یعنی پروداکت البته یعنی ضرب دیگه، نه سام هم که یعنی جمع. اینا رو باید بلد باشید. دیواید هم یعنی تقسیم، تفریق هم که حالا دیگه خودتون بلدید. چی شد؟ هیچی نشد. حسن. خب ببین اومده میگه که A رو جمع کنیم میشه 500. بعد اگه این دوتا رو ضرب کنید بچه‌ها به من بگید A ضرب در B میشه A ضرب در B دیگه. حاصلی نداره که فعلا نمیدونیم، میشه همون AB. میشه AB. بعد حالا بیا یه کاری دیگه بکنیم. میگیم این گفته که how much does their product increase if each of them is increased by 5. یعنی این داره چی میگه؟ میگه ما اگر اینا رو با 5 جمع کنیم و ضربشون کنیم حالا چقدر بیشتر از ضرب قبلیشون میشه. ضرب قبلیشون که قبول داریم میشد AB، نه میشد AB دیگه. حالا شما بیا این دوتا رو هر کدوم به علاوه 5 کن. یعنی بیا بگو A2 مساویه A به علاوه 5. B2 میشه B به علاوه 5. خب حالا A2 B2 چی میشه؟ A2 B2 ضرب دیگه، نه ضرب چیه؟ ضرب به قول شما بچه‌های جوونا، به قول شما جوونا میشه اتحاد جمله مشترک. ولی ما این چیزا رو نمی‌فهمیم. ما همینجوری آبشاری میزنیم میریم جلو. میگیم A ضرب در B میشه AB. A ضرب در 5 میشه 5AB. 5A. بعد 5 میشه نوبت 5. 5 ضرب در A میشه 5B. 5 ضرب در 5 هم میشه 25. اینم 25. خب آقا اینجا یه حرکت جذاب بزنیم. این 5 رو هستی فاکتور بگیریم. بله هستم. A B به علاوه 5 تا A به علاوه B به علاوه 25. من این یه ذره بزرگتر کنم. خب حالا نکته اینجاست که بچه‌ها ما AB رو نمیدونستیم چنده مگه. AB اون بالا به ما داده بود دیگه، نه میگفت 500. اینا 500. اگه اسم اینو بذارم استار، اگر از استار استفاده کنم جوابم میشه AB به علاوه 5 تا 500 تا میشه 2500 تا دیگه، نه 2500 به علاوه 25. خب این هم یه جمع و تفریق ساده گوگلی بزنیم. AB به علاوه 25 25 چی شد؟ این شد جواب A2 B2. سوال همینو می‌خواستی که از ما میگفت که AB الان چه تغییری نسبت به A2 B2 کرده. پس ما اینو میتونیم بهش جواب بدیم چقدر اینکریز کرده، چقدر اضافه شده. 25 تا اضافه شده دیگه، نه همون AB که هستش سر جاش، بعد 25 تا اضافه شده. پس 25 میشه جواب. حالا بچه پرو صداش باز در اومد. این بچه پرو یعنی حساب منو خراب میکنه آخر این داستان. بچه پرو به ما میگه که این بیا به جای این به من پیشنهاد میده، انگار که مثلا اون رئیس اینجا میاد میگه این کار رو کن. بیا بگو که دلتا A ضرب در B رو مثلا برای ما حساب کن. یعنی A2 B2 یعنی A2 B2. بچه‌ها من اینجا باید یه چیزی رو عوض کنم. ترانسفر داده این پرفکت شد. نه این نمیخوام، اینجوری هرچی هست. احسن. A2 B2 منهای A1 B1 که همون AB بود که ما گذاشت.
من جوابم بهشون چیه؟ میگم که شما لازم نیست خیلی چیزا رو حفظ کنید، یعنی داره حرف میزنه دیگه ریاضی. اگر مرتب بنویسی هیچ وقت اشتباه نمی‌کنی. این داستان رو مرتب بنویسی میری جلو. پس اینم جواب بچه پر. بچه پر رو سوالی نداری؟ بچه پر رو سوالی نداری. نشرال نامبرم که همه میدونید. بچه فقط یه چیزی، نشرال نامبر توی اینجا از صفر شروع میشه، یعنی صفر هم جزء بشه. ما اینجا عدد حسابی نداریم، یعنی اعداد حسابی برای ما نمیفهمیم اینجا، ما همون طبیعیه. یعنی خیلی هم منطقیه دیگه، نه بچه‌ها؟ من نمیدونم تو ایران چرا ما صفر رو جزو اعداد طبیعی حساب نمی‌کنیم. عدد طبیعی یعنی عددی که میشمریم باهاش. خب ما میتونیم بگیم الان صفر نفر اینجان دیگه، نه میتونیم بگیم صفر تا دونه چوب شور الان جلو منه. صفر تا دونه چوب شور جلو منه دیگه. پس این داستان اینه که صفر هم جزو اعداد طبیعی هست. حالا اینم 1 2 3 بعد نگی ایراد چیز داشتیم حل بچه بریم برای کلماتش هم که اوکیه. این هم هست. خب آقا سوال 5 سوال جذابیه بچه، سوال جذابیه، سوالیه که من خیلی دوستش دارم. خب سوال 5 میگه که let S1 and S2 be a spur. اگه اشتباه نکنم spur یه هم چیزی. این اسپیس آقا کره است دیگه، نه کره است، کره. تلفظش اگه بلد بودین بعداً به منم یاد بدید. میشه کره. خب این کره، دو تا کره ای که ما داریم S1 و S2، این دو تا کره دو تا چیز دارن. خب respectively with respectively بلدیم دیگه تو رایتینگ تسک 2 تسک 1 استفاده می‌کنیم، یعنی به ترتیب with شعاع 2 و 3. خب پس R1 مون هستش 2، R2 مون هست 3. می‌بینید ریاضیشو دارم می‌نویسم. and with centers whose distance is 5 is 7. خب بچه این چیه؟ میگه از مرکز این مثلا از O1 تا O2 هستش 7 تا. خب قبول این هست. خب من میخوام یه چیزایی بهتون یاد بدم. خب یه چیزایی یه سری ریزمیز بهتون یاد بدم که کلی باشه، ولی فعلا این سوال حل کنیم با هم دیگه. نگاه کن، بیا بکشیم این دوتا رو دیگه، نه این بگیم این O1 اینم O2. بعد من اینجا دایره میتونم براتون بکشم بکنم. آره این دایرهش اینجوریه، شعاعش 2 باشه مثلا، دیگه کج و کلگیشو به خود به بزرگی خودتون ببخشید شما. این اگه اگه 2 باشه اینو بذاریم 3، بعد من میگم این کلش مگه نمیشد 7 ها؟ خب این 2 تا اون 3 تا 5 تا 2 تا این وسط مون دیگه، نه؟ خب حالا نحوه میگم این 2 تا دایره نسبت به هم چه حالتی دارن؟ ما تو ایران چی میگفتیم؟ یه متخارج، یعنی کامن پوینت ندارن دیگه، نقطه برخورد ندارن. این مدل سوالا تو فیلم خیلی دیدم، تو چیزایتون هم دارید، تو سیمولیشن هم هست، پر سوال این شکلیه که اینو یاد بگیرید دیگه. یعنی این خیلی سوال مهمیه. حالا ترجمه گزینه‌هاش اول با هم یه نگاه بندازیم بهش. میگه که S2 have exactly two common point. این two common point یعنی این شکلی تداخل داشته باشن دیگه. خب بعد میگه intersect این circle. خب این چی میگه؟ این میگه که S1 و S2 با هم دیگه چیز داشته باشن، یعنی توی یه دونه دایره باشن. این داستانشون یه ذره این شکلی میشه. چجوری بهتون بگم؟ عرضم به حضورتون که دوستان عزیز یعنی میرن تو هم دیگه اینجوری، یعنی هم مرکزن اول از همه. خب هم مرکزن بعدم میرن تو هم دیگه. این میشه اینترسکت سیرکل. بعد اینترسکت این پلن که یعنی صفحه. بعد ما داریم درباره کره حرف میزنیم، کره سه‌بعدی، این که داره حرف اضافه میزنه. گزینه‌اش have no common point. no common point هم که همین چیزیه که ما داریم دقیقاً، یعنی اصلا برخورد ندارن با هم دیگه. بعد exactly one point هم یعنی مماس خارج دیگه، نه این مماس خارج. حالا چیزی که هست شما اینو یاد بگیرید که اگر ما این حالت داشته باشیم،
دو تا مثلا کره یا حالا دایره. یه حالت داشته باشیم O1 O2 مساوی 0. خب بعد اگر داشته باشیم مثلا یه همچین سیستم، یعنی اون یکی تو این یکی باشه، اینجا چه شرایطی پیش میاد؟ اینجا ما میگیم این O1 O2 مون که هستش این داستان، از R1 R2 مون میخوام ببینیم شرایطش با R1 R2 چجوریه. شما اگر R1 رو که این بزرگه باشه R1 بعد اونم R2 منهای R2 کنید، خب R1 رو منهای R2 کنید، باز بزرگتر از این، یعنی R1 منهای R2 منهای R2 که من تو پرانتزم میذارمش، بزرگتر از این باشه این دوتا توی همدیگن ولی نه مماس داخلن نه هم مرکز. حالا اگر این دوتا مساوی شد چی؟ یعنی R1 منهاش با R2 مساوی شد با O1 O2، اینا چه اتفاقی براشون میفته؟ شما دایره نمیتونه بکشه، میبینی؟ شما این دفعه با اجازه خودتون هستی اگه احسن مماس داخل، یعنی مثلا نه همچین از مرکز دیگه گیر ندید. اینا اگه از هم دیگه کم بشن میشه این او داستانش دیگه، نه این آراش با هم دیگه کم بشه میشه. بعد حالا متداخلا چجوری میشن؟ متداخلا که همچین سیستمی دارن. اینجا دیگه میریم تو کار جمع، یعنی میگیم R1 به علاوه R2 اینجا کوچیکتر از O1 O2. خب بزرگتر از I1 O2، این بزرگتر میشه. بعد حالا مماس خارج اینا با هم برابرن، R1 به علاوه R2 O1 O2 میشه که ریزی هم میکشه برامون مثلا یه همچین چیزی میشن. تیکه آخرمون که دیگه اینجا براتون من بکشم، اینا که دیگه اصلا کلا با هم دیگه کاری ندارن، این سیستمشون میشه R1 به علاوه R2 باید چی باشه؟ کوچیکتر از O1 O2 باشه دیگه، نه؟ یعنی این دوتا با هم دیگه جمعشون از بزرگتر. این چند تا مورد یاد بگیری، این سوال تو روش آخرشه. یعنی این سوال یکی از سوالای ساده ترین سوالایی که میتونیم بزنیم. خب اینم از این سوال. پس بچه این جوابش رو دی دیگه، نه؟ اینم جوابش شده دی. بچه پرو هم که اینجا حرف خاصی نداره، با ما بریم سوال بعدی. آقا سوال بعدی بچه سوالش نیفتاده. خب تو سوال معلومه دیگه چی میگه دیگه. میگه این نموداری که ما کشیدیم نمودار کدوم یکی از این ضابطه‌های پایین؟ خب شما میدونید انتقال بلد. خب انتقال یعنی مثلا چپ و راست شدن، بالا پایین شدن، منقبض شدن، منبسط شدن یک تابع. حالا ما چیزی که داریم اینجا مادر این کیه بچه؟ ما باید بگیم دنبال مادرها کیا هستن اول از همه؟ من اینم بگم مادرها x2، مادرها قدر x هن، چون رادیکال x هن، لوگ x هن، میدونی 2 به توان x هن، مثلا 3 به توان، اینا مادرن. بعد حالا اینا دستکاری میشن، یه ذره چپ میرن، یه ذره راست میرن، بالا میرن، پایین میان، منقبض میشن، منبسط میشن. این میشه توابع ما، یعنی کل انتقالی که داریم همینه. مادر رو پیدا میکنی، یه سری بلا سرش میاد، بچه‌ها پیدا میشه. حالا مادر این کیه؟ ما باید اول اصلا بریم بگردیم we are looking for mothers. نه we are looking for mother. we are looking for mothers. yes we are looking for mothers. پس بریم مادرها رو پیدا کنیم دیگه، نه؟ این مادرها رو که بخواد پیدا کنیم مادرش کی میشه اینجا بچه‌ها؟ مادرش میشه لوگ 3x. لوگ 3x دیگه. چه اتفاقی براش افتاده؟ اولویت‌ها رو می‌دونی. اول از توی پرانتز، توی قدر مطلق، توی
رادیکال انتقال افقی رو پیدا میکنیم. انتقال افقی یعنی چپ و راست شدن. پس انتقال افقی اینه. تو همه این گزینه‌ها بچه یه دونه رفته چپ دیگه، نه این معکوس بود دیگه، به علاوه میشد بنام شد. یه دونه اومده چپ. اینم که روال کرده دیگه. مادرمون این بوده خودش. یه همین چیزی بوده که توی صفر بوده. این خط چینش الان اومده تو منفی. درسته. اینجا هم که اگر بهش چند بدیم میشه صفر بدیم میشه نه دیگه، اگه مادر دارم میکشم دیگه بهش یک بدیم میشه صفر. این هم از این لوگ سیف. حالا بعد دیگه چه بلایی سرش اومده به نظرتون بچه‌ها؟ ببین چپ و راست که دیگه نشده. گزینه‌ها رو یه نگاه بندازی، بعضیاشون میگن معکوس شده، بعضیاشون میگه بالا پایین شده اینا. حالا نکته‌ای که هست اینه که شما به این توجه کن که ما گفتیم یک اگه بدی میشه صفر. منتها اینجا دو داده شده صفر. نه دو داده شده صفر. دو داده شده صفر، پس ما نتیجه میگیریم که این احتمالاً یه ذره اومده پایین دیگه، نه یه ذره اومده پایین که این دویی که اینجا بوده اومده شده صفر. مثلا دو اینجا بوده دیگه، اومده پایین که یه ذره شده صفر. بعد جهتمون که عوض نشده، یعنی میخوام بگم منفی لوگ منفی نکردیم. نه اگه منفی ضرب بشه این منفیه که اینجاست مثلا شکلمون به هم میریزه دیگه، نه. پس این سه تا گزینه رو میتونید رد گزینه بزنی، بعد گزینه اولا که رد شد میمونه همین یه دونه دیگه. این همون داستانمون یه دونه اومده پایین. این از پس این گزینه بی گزینه خوبیه برای این داستان. آقا بچه پرروس باز بیاد اینجا. بچه پررو میگه من سوال دارم. میگه من سوال دارم. سوال چی داری عزیزم؟ میگه من این لوگموگ و مادر و پدر و این چیزا رو نمیفهمم، به من یه مدل دیگه رو یاد بده. میگم باش. میگم بیا برو توی نمودار. خب بیا برو تو نمودار. یه سری چیزا چشمک میزنه بهت. این نقطه چشمک میزنه، این نقطه چشمک میزنه، این خط چشمک میزنه. حالا با خط فلان کار نداره، ولی این دوتا نقطه چشمک میزنه دیگه. این نقطه کیه؟ این نقطه 2 و 0. نه این نقطه کیه؟ این نقطه 0 منفی. خب شما این دوتا نقطه رو به اینا بدید دیگه. این دوتا نقطه توی هر کدوم از معادلات صفر کرد، اون چیه؟ اون این ضابطه این نمودن. خب شما بهشون دو بدید صفر بخواید. دو بدی این میشه یک. این نیست. دو به این بدیم میشه لوگ 3 یک با منفی 1 میشه 0 قبوله. دو بدیم این میشه منفی 2 قبول نیست. دو بدیم درست گفتم دیگه، دو بدیم میشه منفی 2. لوگ 3 میشه 1 منفی 1 منهای 1 هم میشه منفی 2. دو بدیم این میشه 0. خب اینم قبول فعلا. پایینی هم که میشه منفی 1 قبول است. خب این یه نقطه دادیم، بعد دو تا گزینه موند برامون دیگه، نه این دو تا موندش. حالا بیا بریم اون یک نقطه. اون یکی نقطه میگه که من صفر و منفی. بچه به لوگا به هر لوگی صفر بدیم میشه لوگ 1 لوگ 1 لوگ 1 همیشه لوگ 1 تو مبنای کوفت یعنی حالا میشه صفر همیشه. پس لوگا همه صفرن دیگه. لوگا که صفر بشن کی فقط منفی 1؟ گزینه بی و سی که خط خورده بود میمونه بی. این هم هست، یعنی به همین سادگی گزینه مورد نظر پیدا شد. اینم جواب شما. گزینه 7 چی میگه بچه؟ گزینه 7 این سوالا ساده است دیگه. این سوالا فقط باید حواست باشه و تمیز بنویسی که دشواری برات پیش نیاد. بعد ببین بیا بریم، من فقط دست من نگاه کن، من نمیخوام توضیح بدم اینا. ببین پرانتزا رو حواست باشه. اول پرانتزا رو حواست باشه، یعنی بفهم که این پرانتز الان برای کیه. این پرانتز اینه، خب اونم که اون یکیه. یعنی پرانتزا رو با هم قاطی نکن. مورد داشتیم اومده این تواسطه رو تو همش زد. مرد حسابی این چه حرکتی دید؟ نگاه بنداز اول از همه. خب بعد حالا چه اتفاقی میفته؟ شما بیا سراغ این کوچیکه دیگه، نه یه ذره راحت تر میشه حلش. چه 2 به توان 8 یه عددیه دیگه، باش کاری نداریم، ولی به توان 0 رسیده. شما میدونید که هر چیزی به توان 0 میشه 1. نه هر چیزی به توان 0 میشه 1. خب این پس جوابش 1 دیگه. 1 به توان 3 هم که 1. پس این 1 تمام شد به علاوه. بیا این سمت بچه. این دو نقطه علامت تقسیمه. میدونید چیه دیگه؟ یعنی اینو نذاشته، این خطر رو فقط نذاشته، این خطر رو نمیذاره اینجا. این تقسیمه. بعد تقسیم میگه که اولویت ها رو حواسمون باشه. اولویت بچه‌ها همیشه با پرانتزه. اولویت همیشه با پرانتز. پس بیا برو تو پرانتزا رو ساده کن. این پرانتز که اوکی داستانش.
اون یکی پرانتز اوکی نیست داستانش. اون یکی پرانتز یه سری ضرب داره توش، ضرب هم که اولویتشون با هم اوکی یا فرق نمیکنه، توان هم همین. 2 به توان 6 ضرب در 2 به توان 4 ضرب در 2 به توان 1. 4 و 6 میشه 10 با 1 میشه 11. پس 2 به توان 11 دارم به توان 2 تقسیم بر 2 به توان 4 دارم به توان 5. بچه‌ها شما میدونید که اینجا ضرب، پس 2 به توان 22 تقسیم بر 2 به توان 20. نه تقسیمم که توانا کم میشد، پس 2 به توان 2 میشه 4 و 4 دیگه 4. حالا 4 چی؟ ببین اصلا این همینجاست که بچه ها باگ میدن ها. 4 شد این، نگاه کن 4 شد این تو. اون 3 کجا رفت؟ 3 هستش هنوز. پس 4 به توان 3. 4 به توان 3 هم میشه 64. پس تیکه دوممون کلا شد 64. 64 به علاوه 1 میشه 65. گزینه ها رو نگاه کن 65. این هم هست. میبینی فقط اون نوع نوشتن و حواست باشه همه چی رو در نظر بگیری اینا هست. بچه‌ها اینا رو میتونید راحت برای خودتون مثال بزنید حل کنید، چون سورس زیادی نداریم برای آزمون. 10 مدل از اینا حل کن، بنویس اول، بعد تو روزهای مختلف برای خودت حل کن که قشنگ دستت بیاد. می‌دونی سر آزمون دیگه نخوای وقتت تلف کنی سر این، یعنی مطمئن تمومش کنی. اگر شک داشته باشی 3-4 باری بعد حلش کنی حداقل دیگه تا روال شه. آقا بریم سوال دوم. میگه که x1 و x2 باشن یه سری ریل نامبر به طوری که این دو تا شرط داشته باشه. باشه قبول، این دو تا شرط داشته باشن. then x1 و x2 are the roots of polynomial یعنی چند جمله‌ای. روت هم که یعنی ریشه، ریل نامبر هم که عدد صحیح. خب بعد چی داره چه حرفی میزنه؟ میگه یه سری شرط داده به ما، بعد میگه x1 و x2 جواب روت ریشه این چند جمله‌ای باشه. خب شما یه سری روابط بین ریشه ها رو باید حفظ باشید. یه سری روابط بین ریشه ها رو باید حفظ باشید. مثلا x1 x2 اگر ریشه های یه معادله درجه 2 باشه مثل ax2 bx به علاوه 3 مساوی مثلا 0، x1 x2 میشه p هم یعنی c x به علاوه x1 به علاوه x2 میشه s یعنی منفی به آ. من یکی دیگه که لازمه رو می‌نویسم، بقیه‌اش رو دیگه شما میتونید خودتون سرچ کنید یا یاد بگیرید. مثلا کمشون هست، تواسطشون هست، ولی اینم بلد باشید. x2 x1 به علاوه x2 به علاوه x2 2 هم میشه s2 منهای 2p. خب ما بیا بریم اینجوری حلش کنیم دیگه، نه اینجوری حلش کنیم ببینیم که دنیا دسته کیه. من میگم این 13 چیه؟ 13 رو بیاد جاگذاری کنیم، ما بگردیم دنبال SOP معادله. به نظرم نه با SOP میتونیم حلش کنیم. این هستش S2 منهای 2P مساوی 13. اونم که هست P مساوی 6. خب P مساوی 6 S2 منهای 2P مساوی 13 حل میشه دیگه. به جای P اینجا بذار 6، به جای P بذاری 6 میشه S2 منهای 12. ببریمشون بالا، S2 منهای 12 مساوی 13. بعد S2 میشه 25، S میشه مثبت منفی 5. این از خب S شد مثبت منفی 5، P هم که 6 بود. آقا من یه سوال دارم، S مگه جمع دو تا عدد نیست؟ بله. P مگه ضرب دو تا عدد نیست؟ بله. خب من میگم شما ضربت شده مثبت دیگه، خب باید هم علامت باشی، یعنی این داستانش پیش بیاد. پس ما الان معادله رو میتونیم بنویسیم دیگه، نه؟ معادله رو چجوری می‌نوشتیم بچه‌ها؟ معادله رو اگر اینم یادتون باشه میومدیم میگفتیم که SOP شو الان داریم، میخوام با SOP این معادله رو بنویسیم. میگفتیم که x2 منهای SP SX به علاوه P مساوی 0 میشه یک معادله‌ای که جمع ریشه‌هاش میشه S ضرب ریشه‌هاش میشه P. حالا ما فقط نکته‌ای که وجود داره می‌خوام ببینیم مثبت منفی 5 کدومشه جوابمون، که اینا به ساده‌تر از این حرفاست که ما بهش گیر بدیم. خب بچه پرو اینجا به ما گیر میده، میگه چرا اصلا نوشتی مثبت منفی 5؟ تو گزینه‌ها همه حساب می‌بینی، همه حساب منفیه، ولش کن، مثلا چرا سردرد داری؟
نه حالا بچه‌های دیگه میان میگن که ما خیلی قطعی عمیق یاد بگیریم فلان اینا، ولی ولش کن شما هم راحت بگیرید داستان. پس اون 5 دیگه S5. خب S5 پی 6. حالا اگر که بازم دعوا داریم میخوای ببینید چرا منفی 5 نمیشه، من در دسترستون هستم دیگه بچه‌ها. یعنی یه چیز ادمین میذاریم توی گروه توی کانال که شما میتونید سوالایی که از این به بعدم داشتید و بفرستید مستقیم برای خود من که براتون حل کنم یا با هم دیگه در ارتباط باشیم. پس این از این معادله اینجوری میشه دیگه. پس میشه x2 منهای 5x به علاوه 6 که گزینه D هستش و تمام. این هست. خب این از 8. سوال 9 بچه، سوال 9 رو نگاه کن. میگه let n be a natural number that written in base 10. بچه base 10 نترسی یعنی چیه؟ base 10 یعنی همین عددهای معمولی که ما داریم میخونیم. توی قسمت چیز یه ذره یه کوچولو باینری بهتون یاد میدم. باینری یعنی بیس 2. بیس 2 0 و 1 دیگه ها، 0 و 1 و ایناست توی بیسیک نولج که تازه اضافه شده. بعد این بیس 10 یعنی چی؟ یعنی همین چیزایی که ما میدونیم، یعنی همین 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. خب هموناست. پس زیاد دنبال چیز عجیبی میگه یه عدده، میگه یه عدد همینجوری یه عدد. بعد میگه دقیقاً 12 تا دیجیت داره. بچه‌ها هر کی به من گفت فرق دیجیت و نامبر چیه جایزه داره. البته جایزه‌شو بعداً میتونه بگیره ولی جایزه داره در کل. بچه‌ها دیجیت یعنی رقم، نامبر یعنی عدد. خب فرق میکنه. مثلا 0 یه دیجیته، نامبر هم میتونه باشه. 1 یه دیجیته، 2 هم یه دیجیته، نامبر هم میتونه باشه. ولی 210 که متشکل از 3 تا دیجیته یه نامبره، فقط دیجیت نیست خودش ولی با 3 تا دیجیت نوشته شد. پس این فرق دیجیت هم 12 دیجیت یعنی 12 رقمیه دیگه. میگه لوگ بیس 10ش لوگ 10ش چند میشه داستان. خب بچه این سوال تریکی هستش. خب که شما میگم بعضی سوالا واقعا سوال هوشن. اینو باید این مدلی حلش کنی که ببینی که اصلا لوگ 10 لوگ در پایه 10 به ما چی میده. خب بیا با هم دیگه ببینیم چی میده تا بعد میگم که مثلا اگرم اینو نمیدونستی سوالش رو حل کن. ببین لوگ 10 اصلا به ما تعداد رقم رو میده خودش، یعنی رو راست بخوام بهت میگم تعداد رقم. مثلا شما اگه 100 بهش بدی 100 بهش بدی من نمیده 2. خب 100 بهش بدی داد 2 دیگه. پس 2 یعنی این 2 به علاوه 1 تا رقم داره، 3 رقمی عددم. مثلا میگم مثلا لوگ 1256 جوابش هستش اگه بری حالا تو ماشین حسابینا بزنی تقریبا باید بشه 3 و خورده. خب مثلا 3 و خورده که این اگه به علاوه یکش کنی یعنی 4 رقمیه. مثلا دوست اگه یه براکت رو به بالا ازش بگیریم این میشه 4 رقم. حالا مثلا 9 بهش بدیم، خب 9 یه چیزی کمتر از 1 میشه، بعد به علاوه یکش کنیم مثلا میاد 1 خورده ای براکت میگیری میشه یه رقمی. خب نکته اینجاست که این نکته که ما نمیدونیم. خب مثلا اگه الان بگیم 12 میتونیم بگیم که این خود n هستش از مثلا ببین isn't smaller than 11 and not bigger than 10. خب 12. خب این n داستانه. جواب تعداد رقماشو داریم میگیم دیگه. پس اینو بعد این مدلی که نمیشه حلش کرد اینجوری که من گفتم. راه حل دیگه‌اش چیه بچه‌ها؟ راه حل دیگه‌اش اینه که شما بیا امتحان کن دیگه. مثلا به جای 11 و 12 که تو گزینه‌ها هست مثلا اینجا گفته بگردن 12 نمیدونم اینتیجر که 100% نیست. خب معلوم نیست چه عددیه که این 12 رقمش. اگر مثلا ضریب میگم توانای 10 باشه روال آره اینتیجر میشه ولی معلوم نیست که این اینتیجره یا نه. پس ما یه امتحان ساده میکنیم میگیم لوگ 10 میشه 1 دیگه، نه لوگ 100 هم میشه 2. پس بیا بگو تمام اعداد 2 رقمی یه فتوا بدیم. تمام اعداد 2 رقمی اگر ازشون لوگ در مبنای 10 بگیریم عددشون میشه بین 1 تا 2.
یعنی n رقمی ها n دیجیت میشه بین n منهای 1 تا n. چیشون؟ لوگ 10 nش. 10 البته n که تعداد رقم باشه، حالا اون عدده این عدده مثل دایره. روال شد. پس این نکته‌ایه که حالا درباره این سوال باید بلد باشی، ولی دیدی نوع نگاهی که من به این داشتم اون شکلی که بلد نیستم جوابش این بود که خب میتونم دو تا عدد بدم بگردم ببینم داستان چیه دیگه، نه؟ خب این از بس گزینه‌ها هم که ببین میگه ایز بگردن 12 که غلط داره، میگه کیا بگردن 12 اون 13 رقمی‌ها. بعد میگه ایزن اینتیجر هم زمانی هست که فقط توانهای 10 باشه. کانت بیان اینتیجر نامبر چرا میتونه اینتیجر نامبر باشه؟ میتونه یک باشه با 11 تا 0 که این توان 10 دیگه، مثلا 10 توان 11 ده. پس اینم غلط گفته. ایزنت اسمالر دن 11 میگه از 11 کوچیک‌تر نیست و از 12 بزرگتر نیست، یعنی بین 11 و 12 دیگه. شما خودشید. این است. این ایکوال تو 12 هم که باز دوباره داره اشتباه میگه. ایکوال تو 12 13 رقمیه. اون کسی که ایکوال تو 12 هستش واقعا 13 رقمی 1 و 12 تا 0. خب این هم از این. 10 چی میگه بچه‌ها؟ میگه the real number داستان ایکوال. این هم مثل اون سوال هست که فقط باید دقت کنیم که چه اتفاقی میفته. نگاه کن، من میام این تواندو این تو رو یه لحظه ولش کن. البته یه حرکت دیگه بیاید بزنیم، اینجوری یه ذره شاید بعضی گیج بشه. بیاید اینا به صورت گویا بنویسیم. نه، اولا که این منفیه رو بیا ببریم تو کار، یعنی بنویسیم 8 27 به توان. یه 2 دارم، خب منفی رو معکوس کردم، یه 2 دارم یه 3. بچه توان که میره بالا رادیکال میاد تو مخرج، یعنی 2/3. حالا 1/3 رو بیاد اول اثر بدیم بعد بریم جلو. 1/3 یعنی رادیکال به فرضه 3 دیگه، پس بالا بشه 2 پایین بشه 3 تو پرانتز این بتواندم که 4/9. این از دومیه رو نگاه کن. دومیه رو بیا این کارو بکنیم، باش بگیم 125 پایین 27 به توان 2. این 1/3. 25 با 1/3 که میشه 5. خب پایین یه رو اگه بخوام ازش فرضیه چیز بگیریم میشه 27 به توان 2 سوم دیگه، نه؟ بعد پایین دوباره سومه رو ازش بگیر، یعنی میشه 3. نه 3 به توان 2 اینم 5 نهم. این هست 5 نهم با 4 نهم میشه 1 و تمام. این از این سوال ساده آبکی بودش بچه. سوال بعدی میگه این the xy plane consider the hyperbola بچه یعنی سهم، یعنی چیز سهمی، نه یعنی حضلولی، یعنی حضلولی. این x y مساوی 4 هم که بچه نگاه این حرکت اگه روش بزنی این همون 1x دیگه، 1x هم که این شکلی بود. این حضلولیه دیگه، نه؟ حضلولی دو تا سهمیه که با هم قهرن. دو تا سهمیه که قهر. میگه این از این داستان and the line x علاوه y مساوی 1 we can say that. ببین گزینه ها چی داره میگه، ببین گزینه ها نگاه بندازیم. میگه the line intersects the hyperbola at two different. میگه اینا تو دو تا نقطه به هم میخورن. خب باشه all the other statement are wrong. اینکه چی the line intersects the hyperbola at three different point. میگه سه تا نقطه 3 2 the line intersects the hyperbola 1 the line doesn't intersect the hyperbola. میگه اینم که صفر یعنی 0 مثلا. خب پس ببین داره دنبال نقطه‌های برخورد میگرده دیگه، بده بچه نهم دیگه، بده بچهای نهم. این یه دونه معادله است، اینم یه معادله است، یه مجهول. دو معادله دو مجهول. خب یعنی x به علاوه y شده 1 بعد y شده 4. نه بیا چیزش رو حساب کنیم، نقاط برخوردش رو حساب کنیم، هر چند شد اون جواب باشه دیگه. نه این ساده است دیگه. مثلا بیا چه حرکتی بزنیم، روش جایگزینی نهم فکر کنم بهش میگفتیم دیگه. بیا بنویسیم رو درخت، روی سنگ، رو پرنده، رو ابرا. بچه‌ها اینجا که میایم بالا اومدیم اینجا
دلتون تنگ میشه برای این آهنگای هایده همیرا دیگه یهو فاز عوض شد. ولی خب این ایگرگ رو ببرید اونور، بگید مثلا x مساوی 1 منهای ایگرگ. خب بعد این پایین اگه اسم اینو بذارین استار استار، با توجه به استار استار توی x y به جای x بذار 1 منهای y، یعنی 1 منهای y در y مساوی 4. بعد 1 ضرب در y میشه y منهای y2 مساوی 4. تمام داستان و همه یه طرف اون طرف صفر، همه رو ببر سمت راست، همه رو ببر سمت راست، کلا معادله رو چپه کن که بیان چپ بتونی راحت بنویسی. y2 منهای y به علاوه 4 مساوی 0. بچه‌ها این معادله دیسکریمنت بعد حساب بشه براش. دیسکریمنت یعنی چی؟ دیسکریمنت یعنی دلتا. دیسکریمنت ها احتمالاً توی بعضی سوال من یکی دو تا دیدمش، ولی حالا بلد بشید دیگه. این داره میگه دلتاشو بگیر. دلتا میشه b2 منهای 4 آسی دیگه، نه b2 یعنی 1 منهای 4 تا یکی، یعنی ضرب در 4 تا 16 منهای 16. 1 منهای 16 میشه منفی 15. منفی 15 منفی دیگه، نه دلتا منفی چی میشه؟ دلتا منفی باشه جواب نداریم. آقا من بچه پرروام، جواب نداریم یعنی چی؟ من میخوام دقیق یاد بگیرم. دقیق یاد بگیر. جواب حقیقی نداریم. میای توی ریاضی 2 ریاضی 1 دانشگاه که همین دانشگاه اینجا باشه، به امید خدا اگر استاد عوض نشه سال دیگه که شما هستید 2022 2023 همین آقای والبرگ پاتریک باشه، چه اتفاقی میفته؟ اینو یاد میگیرید که معادلات درجه 2 همیشه خدا 2 تا جواب داره. اصلا هر معادله‌ای که ضرایب حقیقی داشته باشه به تعداد توانهاش جواب داره. منتها یه سری جواباش مجازی ان، موهومی ان که توی اعداد مختلف میخونید. سیستمای ریاضی یکم بچه‌ها ما برای ریاضی یکم همچین کاری انجام دادیم، یعنی یه سری کلاس و اینا گذاشتیم. بچه‌ها خیلی هم استقبال شد، اصلا اون باعث شد که ما تصمیم بگیریم این حرکت رو برای شما هم بزنیم. حالا هم من ریاضی رو میگفتم، شهاب هم که یکی از دوستای خوبمونه پایتون رو گرفته بود دست. حالا درباره درس اینجا هم اگه یادم باشه یه بار براتون یک کوچولو توضیح میدم که یا اگه حالا بعد با هم در ارتباط شدید میتونید ازم بپرسید که چه مدلیه. ولی خب درس‌ها یکم سخته به نظرم. بعد از تیلتون بشینید یه ذره، اگه آیلتستون رو دادین دورینگوتون رو دادین، یه ذره بشینید درباره این درس هم بخونید. ولی خب ما میگم که همونجوری که چیز شد امسال هم اتفاق افتاد، برای بچه‌ها کلاس گذاشتیم، خیلی هم راضی بودن. توی همین کانال یوتیوبی داریم گذاشتیم فیلم‌ها رو که این فیلم‌ها رو داریم میذاریم و اینکه میتونید حالا ببینید اونجا یه سری فیلم‌ها رو، یه سری مباحث رو توضیح دادیم بچه‌ها. اینم است. پس جواب حقیقی نداره دیگه. جواب حقیقی هم نداره یعنی این که ما نقطه برخورد نداریم و نخواهیم داشت. نقطه برخورد که نداریم چی میشه؟ گزینه the line doesn't intersect the hyperbola. ما با هم برخورد نداریم، ما با هم قهریم. این هم است. بچه‌ها این یکی چی میگه؟ این یکی میگه این خط و این سهمیه معادله‌اشو بهمون بگو دیگه. من سریع حلش میخوام بگم که این دوستمون خطمون عرض از مبدأش -2. اگه عرض از مبدأ -2 باشه این خط میخوره. شیبت این مدلیه، 4 تا رفتی جلو 2 تا اومدی پایین، -2 شیبت -2 نیست، -1 دومه، -1 دوم. پس شما 2 تا هم خداحافظ. 2 تا گزینه هم سهمی هست. سهمی رو نگاه میکنم معادله‌شو، میگم یه ریشه یه مرکز، نه یه مرکز، میگم این مرکز نه، ما میگیم رأس، به اینجا میگیم رأس دیگه، رأس سهم. یه رأس دارم 2 تا ریشه دارم. خب گزینه‌ها چی میگن؟ گزینه‌ها میگن x - 1 x - 5 x - 1 x - 5. خب تمام ریشه ها رو که رعایت کرده قبول. فقط میمونه اون نقطه رأسه. این نقطه رأسه هستش -3 و -4. بیا به این دوتا -3 بدیم ببینیم کدوم میشه -4. اگه به این -3 بدیم میشه -2، این میشه 2 ضرب در -2 -4 ضرب در 2 -8. کرد تو پاچمون. این غلطه. گزینه آخر درسته بدون اینکه حسابش کنیم، ولی بیا حسابش کنیم میشه -2 ضرب در 2 -4. This is what we want.
خب اینا هر جور دیگه ای که دوست دارید حل کنید، ولی بهترین نوع نگاه بچه‌ها ارز از مبدا. یعنی ارز از مبدا ساده ترین چیزی که به ما یه جواب خلاصه سریع به ما میده، ولی در کل اینجور چیزا دیدید یه سری نقطه ها باید چشتون رو بگیره. مثلا اگر شکلی داشتید که این مدلی بود و از مبدا میگذشت، سریع بکن توش. یعنی صفر و صفر بگیر دست. صفر و صفر خیلی کمک میکنه، خیلی چیز جذابیه صفر و صفر، هم از ارز از مبدا هم ریشه است. این است. 13 میگه if we simplify the expression داستان where z is a real number different from 0 and from منفی مثبت 1 بگید. خب میگه که بیا اینا یه ذره سیمپلیفای کن برامون، ساده کن دیگه. همین چیز خاصی اوه بچه پررو اینجا گیر میده بهمون. نه بچه پررو میگه که این داستانایی که اینجا برای ما سرایید چیست؟ من بهش جواب میدم که این داستانایی که اینجا سرایید رو اگر نمیگفت سوال از نظر علمی غلط میشه، یعنی تأثیری واقعا تو جواب نمیذاشت، ولی از نظر علمی تو پاچمون بود. چون ما هر چیزی رو که تعریف میکنیم توی ریاضی یه سری دامنه داره، یعنی یه سری ورودی داره. خب هر عبارتی اکسپرشن یعنی عبارتی یه سری ورودی داره، باید بگیم که بعد یه سری تعریف نشده داریم دیگه. نه مثلا جلو لوگ که نمیتونه منفی باشه، زیر رادیکال نمیتونه منفی باشه که. خب اینا قبول نیست. مثلا مبنای لوگ نمیتونه 1 باشه. بعد اینا رو باید حواسمون باشه، مخرج نباید 0 بشه دیگه. نه اومده مخرجا رو چک کرده، دیده اینجا منفی 1 مخرجمون، این زد منهای 1، اینجا زد به علاوه 1، اینجا هم 0. بعد اومده گفته که یه کاری کرده، یه سری شرط گذاشته که اینا 0 نشن. چه شرطایی گذاشته؟ گفته زد 0 نشه، زد مثبت منفی 1 هم نشه. اینم پس اینم جواب بچه پرومون که خیلی مشتاق بود بدونه که این داستان‌هایی که سوال گفته برای ما چی. یس خب بریم سراغش دیگه، بریم سراغش ببینیم چی میگه این داستان. خب بچه شما اولین کاری که بکنید به نظر من توی این سوال، این دوتا کسر رو بالا و پایینش اول تا جایی که میتونید ساده کنید. بالش این شکلیه دیگه، من یه بار خودش رو بنویسم. این میشه 1 روی z2 به علاوه 1 ضرب در 1 روی z به علاوه 1 z2. حالا ببین اون بالا رو نگاه کن، بالا اینجا این z2 منهای 1 هست، z منهای 1 z به علاوه 1 دیگه. نه مزدوج z به علاوه 1 z منهای 1. بعد این z منهای 1ش با z منهای 1 خط میخوره دیگه. نه اینا پس میشن z به علاوه 1 کلا بالا. z به علاوه 1 یکم، پایین هم که هستش 1 روی z2 به علاوه 1 ضرب داره. اینو بذار همینجوری باشه، حالا دور در نزدیک در نزدیکش هم اگه انجام دادی دشواری نداره، ولی فعلا من گذاشتم همینجوری بمونه. این یکی هم یه مخرج مشترک اگه بگیریم این اتفاق براش میفته دیگه، یعنی میشه z2 به علاوه 1 z2. بالا هم که هست 1 یکم. دو تا دور در دور نزدیک در نزدیک داریم. اولی میگه z به علاوه 1 ضرب در z2 به علاوه 1. دومی میگه z توی z2 به علاوه 1. خب این است. حالا نکته ای که پیش میاد اینجا میگه z2 به علاوه 1 z2 به علاوه 1 z2 به علاوه 1 z2 به علاوه 1 خدافظ، z2 به علاوه 1 نداریم. بعد این z در z به علاوه 1. نه تموم شد. z در z به علاوه 1. میبینی سختی ندارن اینا، فقط مرتب باید بنویسی و اینکه در دست در نره چیز. همین سوال به همین سادگی. گزینه‌هاش هم که لازمش بررسی کنیم. خب بعدی چی میگه after establishing a coordinate system in the plane let us consider the points. این چیز خاصی نگفته تا اینجا. میگه من یه دستگاه مختصاتی درست کردم که 0 و 0 و اینا این چیزا، حالا ما فقط همون یه دونه رو میشناسیم دیگه، چیز دیگه نمیشناسیم که حالا این برای ما توضیح بده، ولی بازم این از اون توضیحاییه که میخواد از نظر علمی خراب نشه سوال. میگه سه تا نقطه داریم، 1 و 1 1 و منفی 1 2 1 which of the following داستان is true. این بیاناتی که گفتن توه. خب یه نگاه به گزینه‌ها بندازیم. آقا آبتیوز اگر درست بگم آبتیوز انگل که یعنی زاویه. خب تراینگل هم که یعنی سه تا زاویه یعنی چی؟ یعنی سه گوش، یعنی سه ضلعی، یعنی مثلث. خب ورتکس یعنی رأس. میگه آ، بی و سی هستن رأس‌های یک
obtuse angle triangle. obtuse بچه ها یعنی منفرجه، یعنی بزرگتر از 90. این است. پس میگه ما یک مثلث با این ستاره است، یک مثلث زاویه منفرجه داریم، یعنی یکیش منفرجه یکیش بیشتر از 90. اگه دقت کنی بیشتر از یه دونه نمیتونه بیشتر از بزرگتر از 90 داشته باشیم توی مثلثی، یا موقع میزنیم بیشتر از 180 بشه. فقط نکته ای که هست، حالا بریم نکته بعد، بریم گزینه بعد. میگه OBC are vertex of a rectangle triangle. این چی میگه؟ رکتنگل بچه‌ها میدونید یعنی سیستم اصلیش یعنی مستطیل دیگه. مستطیلم چجوری تعریف میشه؟ میگیم یک چهارضلعی که یک عدد یه دونه زاویه، میگیم یک متوازی الاضلاعی که یک زاویه 90 درجه داره. اینم همون حرفش، یعنی میگه قائم یعنی رایت انگل هم میگن به این میشه قائمه مثلث قائم، یعنی اونی که فیثاغورس توش صدق میکنه. سین شین شین سین. A B C are vertex of an acute non equal. این داستانش بچه اینو خودتون تلفظ کنید. equilateral triangle. equilateral که یعنی معنیش یعنی چیزی که متساوی الاضلاع یعنی همش برابره. منتها چی داره میگه اینم که حاده میشه کوچکتر از 90. میگه یک مثلث زاویه حاده که تمام اضلاعش هم با هم برابر نیستن. خب این از این. بعد obvious are vertex of an یه مثلث متساوی الاضلاع که چیز دیگه زاویه‌اش هم مساوی 60 میشه. الاین دم بچه یعنی توی خط دیگه. الاین یعنی مرتب شده توی خط ثابت با هم دیگه وایسادن. obviously الاین مرتب توی خط. خب این از این. بعد ترجمه کردیم همه. حالا بیا بریم سوال حل کنیم. بچه سوالو چجوری باید حل کنیم؟ ما بیا بریم یه کاری کنیم. بیا بریم فاصله ها، بیا بریم ضلع های اینو پیدا کنیم. بعد از اینکه ضلع هاشو پیدا کردیم من بهت میگم که داستان چی. یعنی بیا بریم سراغ آب، ببینیم آب چجوری پیدا میشه. بچه‌ها آب پیدا کردن فاصله دو تا نقطه بلدی دیگه. رادیکال تفاضل ایگرگا به توان 2 تفاضل ایکسا به توان 2 زیر رادیکال. خب 1 تا منفی 1 دو تا راه داره دیگه. 2 به توان 2. 1 تا 1 0 تا راه داره. 0 به توان 2. جوابش میشه 2. بعد آسی چی میشه؟ آسی میشه رادیکال 1 تا 2 یه دونه راه داره به توان 2. 1 تا 1 0 تا راه داره به توان. درست میگم؟ درست میگم. B3 چی میگه؟ B3 میگه رادیکال B3 میگه من منفی 1 تا 1 دو تا راه داره 2 به توان 2. 1 تا 2 یه دونه راه داره 1 به توان 2. یعنی رادیکال 5 دیگه. نه رادیکال 5 اونم که 2 اونم 1. خب بچه فقط به من بگید. ببین اینو یاد بگیرید اگر که بلدید. اگر که بلدید که میزنیم اینجا. الان بگید که کدوم بزرگتره؟ BC بزرگتره دیگه. نه رادیکال 5 و 2 و 1. میخوام ببینم اینا چه شرایطی دارن. بچه یه سری قواعد هست ما اینو یاد بگیریم. ما میگیم اگر داشته باشیم C B و A بعد اون وقت C2 مساوی بشه با B. بله C منظورم بزرگ است. C مساوی بشه با B2 A2. این چی میشه؟ این میشه رایت انگل یعنی 90 درجه قائم. فارسی میشه. بعد حالا من 2 تا دیگه اضافه میکنم. میگم اگه C2 کوچیکتر از A2 به علاوه B2 شد این زاویه حاده است. کدوم زاویه حاده است؟ همون زاویه‌ای که میگیم قائم شد روبروی وتره. اگر C2 بشه بزرگتر از B2 به علاوه A2 چه اتفاقی میفته؟ اینجا میشیم منفرجه. خب پس بیا تو این شرایط اینا رو بذاریم دیگه. بزرگه مگه رادیکال 5 نیست؟ خب رادیکال 5 به توان 2 میشه 5 مساوی 2 به توان 2 میشه 4 به علاوه 1 میشه 5. خب اینا با هم دیگه برابرن دیگه. 5 و 5 پس اینا چی ان داستانشون؟
رایت انگل همون رکتنگل قائما. اینم سوالیه که خوب تکرار شده بود. نکته داشت، نکتهش یاد بگیرید و روال دیگه داستان ترجمه ها هم حواستون باشه. سوال 15 بچه‌ها، سوال 15 میگه این نامعادله رو برام حل کن دیگه. نامعادله رو حل می‌کنی. نامعادله رو میام حل می‌کنم، میگم که x منهای 2 x2 به علاوه 3 کوچکتر از 1. من میگم بیا اینو ببریم ضرب کنیم اونور x منهای 2 کوچکتر از x2 به علاوه 3. بعد ما بچه پرو میاد اینجا یقمونو میگیره، میگه دوست عزیزم، خوشگلم، استاد ما، شمایی که ادعا میکنی ریاضی بلدی، در نامعادله ما مجهول رو ضرب نمی‌کنیم، یعنی طرف وسط معنی نداره. خب این ادعای بچه پرو. بچه پرو رو من بهش میگم که بچه پرو بیا برو بشین سر جا. خب بیا بشین سر جا برای توضیح بدم. بیا بشین. ببین ما زمانی اصلا دلیل این کار چیه؟ دلیل این کاری که ما انجام نمیدیم اینه که ممکنه اون مخرج ما منفی باشه دیگه، نه؟ اگر منفی باشه برمی‌داره علامت نامعادله رو برعکس میکنه. حالا ما نمیدونیم که این مثبت یا منفی، برای همین این کار نمی‌کنیم، یک رو میاریم اینور منها میکنیم و مثل آدم می‌مونیم. ولی اینجا یه شرایط خاصی وجود دارد. شرایط یعنی x2 به علاوه 3 همیشه مثبته، حتی صفر هم نیست. چون همیشه مثبته پس اشکالی نداره، دشواری نداریم سر این داستان. میتونیم این کاری که این حرکت رو میتونیم بزنیم چون مثبته و علامت رو تغییر نمیده. قبول بچه پرو؟ قبول استاد. استاد که نه، ولی ما تی ای هستیم دیگه، اسیستنت استادی. خب میگه که این اتفاق افتاد. خب بعد x2 به علاوه 3 اینم x منهای 2 همه رو ببریم راست دیگه، نه نظرتونه؟ x2 منهای x به علاوه 5 بزرگتر از بچه‌ها رسیدیم به یه نامعادله. نامعادله یعنی تعیین علامت. نامعادله یعنی تعیین علامت. تعیین علامت یعنی پیدا کردن ریشه ها. ریشه هاشو پیدا کن. ریشه هاش میشه دلتا مساویه ب دو 1 منهای 4 5 تا 20 تا دلتاش منفی ریشه نداره. تعیین علامت یعنی جدول رو میکشی، ریشه نداری که بچینی، میای میگی که آقا x2 منهای x به علاوه 5 منفی آشم مثبت همیشه مثبت. چون همیشه مثبته ما دنبال کی میگشتیم؟ مثبت ها. پس کیه جوابمون؟ کل داستان یعنی از منفی بینایه تا مثبت بینایه، یعنی آره هاجر پاره. آره یعنی چی؟ یعنی all real number. For all real number این داستان is verified، یعنی اوکیه، وریفایه، مورد تاییده. این داستان همه چی رو میتونیم بذاریم تو. این هست. خب این سوال که سوال ساده، فقط زیاده خوندنش رو توی اینا دقت کنید کلمه هاش. میگه یه نفر که باید مالیات بپردازه انوال تکسیبل اینکام امانسش اینقدر 20,000 تاست. بچه‌ها یه نکته‌ای که وجود داره این امانس تو هستش که الان بهش میرسیم. میگه اینقدر خب که بر طبق این جدول این ریت هایی که این پایین دادیم حساب میشه. اگر طرف آپ تو 10,000 تا درآمد داشته باشه، خب یعنی تا 10,000 تا درآمد داشته باشه 20% رو باید به ما بده. اگر 25 وقتی 25% رو به ما میده که بین 10,000 تا 18,000 تا باشه، اگر از 18,000 تا هم اکسید کنه زیادتر بشه افزایش پیدا کنه میشه 30%. خب حالا میخوایم ببینیم که اون دوستمون که 20,000 تا درآمد داشت چقدر باید مالیات بده. خب خیلی معلومه دیگه 20,000 از 18,000 بیشتره، پس باید 30% به ما بده. 30% 20,000 تا میشه 2 تا یکی و یکی یعنی 6,000 تا دیگه، نه؟ خب این میگه 4,500 4,300 4,000 6,000 4,000. بعد میزنی گزینه دی رو و میریم برمیگردیم. بچه پرو با اون کار داره. بچه پرو میخواد بگه که میخواد بگه که اینجا نوشته مردن 6,000. خب ما 6,000 که نیست. من جواب اولم اینه که بچه بیا پایین و اینکه 6,000 دیگه وجود نداره بزن برو، یعنی همینه جواب. یه نگاه دیگه بنداز سوالو ببین اشتباه فاحشی انجام ندادی بزن برو.
چون الکیه به نظر میدونی، یعنی یه نکته ریزیه که شاید نمیدونی و خیلی ریزه اونقدر تاثیر جواب نداره. اگر مثلا داشت مساوی 6000 و بیشتر از 6000 یا کمتر، اون موقع واقعا باید وای میستادی و کلی بحث می‌کردی دربارش. ولی الان مشکل نیست. حالا من بذار بگم دقیقاً نکتهش چیه. بیا اینجا گوش بده. میگم امانس تو، من خودم هم نمیدونستم، رفتم پرسیدم. امانس تو مثل این که معنیش میشه بالغ بر. بالغ برم یه جورایی معنی تقریبا میده. خب یعنی تقریبا معلوم هم نیست از بالا یا از پایین، یعنی یا بیشتر یا کمتر. ولی اینجا ما میتونیم اینو اینجوری بگیم که یعنی بیشتر، مثلا بیشتر از 20000 تا داره درآمد. و ترجمهش این مدلی میشه بیشتر از 20000 تا. بیشتر از 20000 تا هم خب هر چی بریم بیشتر بشیم این مالیات بیشتر میشه دیگه، مثلا 6000 خورده، 6100 تا 6200. پس اینم نکتهش اینه، این اون امانستوه یعنی بالغ بر، و این نکتهش موره به خاطر اون اومده باشه. بچه سوالای امسال تو 16 تاست ریاضی، ولی پارسال 18 تا بوده دیگه. اینم گفتم همونجوری که گفتم سوالای امتحان اصلی پارسال. خب این یکی چی میگه if an angle که گفتیم میشه زاویه A measures 4 رادیان، میگیم 4 رادیانه. then it turns out that سینوسش اینجوریه، نمیدونم داستانشون مدلیه، کوسینوسش سینوسش کوسینوسش. بچه اینا اگه بخوای سریع بزنی، نوع نگاه تستی داشته باشی و بلدش نباشی، یه نگاه میکنی میگی سینوس A کوچیکتر از منفی رادیکال دو دوم، سینوس A بزرگتر از منفی رادیکال دو دوم. بعد خودش هم که نیست، یعنی خود منفی رادیکال دو دوم هم که نمیتونه باشه. 4 رادیان اون نیست، 225 اونی که ما میخوایم. پس میای 1 2 3 تا گزینه رد میکنی، نهایتا شانست میشه 50 میزنی و میری. حالا اگر خیلی زرنگ باشی یه دایره مثلثاتی میکشی، اینم تعیین میکنی بعد میری. ولی اگه نه، منظورم اینه که میبینی، یعنی حتی کسی که هیچی هم بلد نیست میتونه این سواله حرکتی روش بزنه. خب حالا بیا بریم سوالا مثل آدم حل کنیم. 4 رادیان بچا، هر رادیان تقریبا فکر کنم میشه 56 خورده ای. خب 56 خورده ای. 56 و 5 فارسی 6 انگلیسی 56 خورده ای میشه. ضرب در 4 که بکنیم ما اینو، 56 میشه 224. درسته 224. البته فکر کنم این 56 رو بعد خوردهش رو بدونم چقدره. خوردهش بعد بدونیم، یعنی این تاثیر داره رو گزینه بی. برای همین بعد اینو بدونیم که چقدر میشه. 56 رو خورده ای. احسن در آن شیری که تو را خورد بچه 57 اصلا 57 خورده ای. پس اینجا دیگه خیال راحت، اصلا خوردهش هم مهم نیست. 4 تا 57 میشه 228. این هست. پس این 228 درجه است. بعد میگه the value of the گزینه بی رو نگاه، the value of the angle A is in degrees is less than 250. پس این غلط شد، رفت، خداحافظ. بعد دیگه بیا بریم سراغ دایره مثلثات. یعنی این دایره مثلثاتی، این دوتا محور مثلثات که این هستش سینوس آلفا کوسینوس آلفا. بعد 228 کجاست بچه‌ها؟ 228 اینجا که 180 180 میاد اینجا میشه 270. پس 228 این خطرم که اینجا بکشم صاف مستقیم نصف کنه 225. 228 مثلا اینجا میشه، اینجا. بعد سینوس کوسینوس اینم سینوس 225 و کوسینوس 225 دوتاش مساوی منفی رادیکال دو دومه که میبینی تو گزینه اومده. بعد سینوس کوسینوسش هم اینجا هست دیگه. بعد اون چیزی که ما میخوایم سینوس کوسینوسش اینجا هست. یعنی بدون اینکه گزینه ها رو نگاه کنی به من بگو سینوسش کمتره دیگه، نه سینوسش کمتره. سینوس آلفا کوچیکتر از سینوس 225. کوسینوسش بیشتره. کوسینوس آلفا بزرگتر از کوسینوس 225 درجه. بعد این از این دیگه، همین گزینه هم همینا رو دقیقاً می‌خواسته. 225 یعنی منفی ببخشید سینوس 225 اونم که منفی رادیکال دو دومه. پس سینوسش کوچیکتر از رادیکال دو دومه. پس همون گزینه 1 میشه.
کوسینوسش میگه کوچیکتر از رادیکال دوم، نه بزرگتره. کوسینوسش باز اصلا این بین این دوتا نیست، منفیه و اینم که با گزینه اول در تضاد و خداحافظ شما. پس یه رادیان 57 خورده ایه. اگه یادت رفت چیکار میکنی؟ میای میگی 180 پی 180. میخوام ببینم که یک رادیان میشه چند درجه. 180 ضرب در یک نون بربری کلوچه 180 تقسیم بر پی. پی هم که 3 خورده. 180 تقسیم بر 3 میشه 60. یک کوچولو از 60 کمتر دیگه. حالا 3 و 14 رو اگه خواستید دقیق تقسیم کن ببین که چه اتفاقی میفته. این هست. خب بچه سوال آخر میگه که after establishing a coordinate، بازم این داستانای چیزو let us consider the set C of the points x و y. بچه یه ست از پوینتس ها داده به ما، به اسمشو گذاشته C. میخوام ببینیم این ست چه کسایی توشن. بعد اون ستا چه اون کسایی که تو این ستن چه ویژگی دارن؟ اون ستایی که تو این اون عدد اون نقطه هایی که توی این ست هستن یک ویژگی دارن به اسم این، یعنی x2 به علاوه y دومشون y به توان دوشون بعد بشه 0. این از این. پس بعد بیا ببینیم اون چیه. حالا بعد بیا ببینیم فالینگ فلان از ترو. اینم که هیچی. بریم از گزینه‌ها رو یه نگاه اندازیم. میگه C is an ellipse. الیپس یعنی چی؟ الیپس کی میدونی یعنی چی؟ خب الیپس کی میدونی یعنی چی؟ الیپس یعنی بیزی دیگه، نه؟ الیپس یعنی بیزی. استریت لاین هم که یعنی خط صاف. سیرکل یعنی دایره. ایمپدیست یعنی توهی، یعنی هیچ نقطه‌ای تو اون داستان نیست. کانسیست آف پوینت هم که یعنی یک نقطه. خب بیا بریم اون معادله رو یه ذره باش بازی کنیم ببینیم سیستم چی میشه. مثلا این معادله چیه به نظرتون؟ اولین چیزی که بعد یادتون میاد اینه که ما میگفتیم x2 به علاوه y2 مساوی مثلا r2. این میشه دایره. خب این میشه دایره. بعد این پس میتونی بیای بگی که این اتفاق افتاده. بعد دومین چیزی که ممکنه یادت بیاد بگی x2 به علاوه مثلا 2x نمیدونم فلان بسار، حالا همون x و y2 ضرب یه سری ضرایب به درجه 1 x و y هم توش باشه میشه بیزی برام مثلا. که این از که این دوتا نیست. میبینی دایره شرطش این بود که این ضرایب یکی باشه. خب پس دایره نیست، بیزی هم نیست. استریت لاین هم که بچه‌ها به نظر نمیاد این یک معادله خط صاف باشه دیگه، نه درجه 2 دیگه. بیاد صادقانه حرف بزنیم. استریت لاین هم نیست. پس میمونه فقط تویی و یه نقطه دیگه. حالا بیا یه نگاه دیگه، یه نگاه جبری به این داشته باشیم. جوری زودتر حل میشه. من فقط می‌خواستم یه دایره بیزی رو براتون بگم. این نگاه جبری اگه به این داشته باشیم x2 چهارم با y دوم، میفهمیم که این دوتا همشون مثبتن دیگه، نه؟ مثبت. بعد دوتا عبارت مثبت جوابشون شده 0 بچه. مثبت مساوی 0 دیگه. 0 هم میتونه باشه. دوتا عدد غیر منفی شدن 0. پس قبول داری که دوتاش 0، نه؟ اینا بعد قبول کنید. اگه قبول نمی کنید بگم که یه حرکت دیگه، یعنی یه بلای دیگه وسط. وقتی دوتا عددی که منفی نمیشن با هم جمع بشن غیر از اینکه 0 باشه چجوری چیکار کنیم جمعشون بشه 0؟ نمیشه که. پس هم این 0 هم اون 0. خب y کجا 0 میشه وقتی y2 کجا 0 میشه وقتی y 0 باشه؟ x2 چهارم هم کجا 0 میشه وقتی x مساوی 0 باشه؟ پس یه نقطه دارم، نه یه نقطه دارم دوستش دارم 0 و 0. نقطه دیگه میشه؟ نه آقا نمیشه. خب یه نقطه هم که اینجا دارم تو گزینه‌هامون consist of a point و is empty set هم که نشد دیگه. پس یه نقطه بود و همون نقطه 0 و 0 نقطه مبدأ. این از این بچه‌ها. این سوالا رو حتما خیلی تمرین کنید. یعنی من که یه بار حل کردم به نظرم الان که دیگه رسیدید آخرش ممکنه که خودتون حل نکرده باشید اینا رو. یه بار دیگه بشینید از اول این ویدیو رو نگاه کنید، به سوال که میرسیم در واقع استاپ کنید، پاس کنید ویدیو رو، حل کنید، بعد جواب من رو ببینید، با جواب من مقایسه کنید، اصلا ببینید میتونید حل کنید یا نمیتونید حل کنید که انشالله که موفق باشید.
و اینکه بچه‌ها ما هر سکشن آزمون رو توی یه ویدیو میذاریم، یعنی بقیه سکشن ها رو میتونید تو ویدیوهای دیگر رو ببینید. امیدوارم که سالم و سلامت باشید، مراقب خودتون باشید، درس بخونید. بچه‌ها اینستاگرام منم توی دیسکریپشن این ویدیو هستش، تو یوتیوب، توی کانالم هست، میتونید اینستاگرام من رو دنبال کنید. حالا ممکنه یه سری چیزایی بذارم که به درتون بخوره از تورین و اینا. حالا درسته دیگه، شما دارید اولین مرحله، اکثرتون دارید اولین مراحل مهاجرتتون رو طی می‌کنید. ممکنه خیلی سوالا اینا داشته باشید، بعضی از سوالاتون خب اینجوری جواب داده میشه، میدونید من این مسیر رو طی کردم و اینا. و اینکه خیلی خوشحال شدم که در خدمتتونم بودم. مراقب خودتون باشید، درس بخونید. فعلا خدا یار و نگهدارتون.